چه غریبانه تو با یاد وطن مینالی. همه رفتن تو گفتی همه میره تازه نشان شد. من چه گویم که غریب دلم خنده ها مردن در وطن گریه ازن شد. جوونی پیرتر از ننه بابا آرزوها کن با آرزوی رهایی از آرزوها رفته ایم از یاد. ریمیکس بای کافی. یه گوشه ای از این شهر یه سری آدم هست، آدمایی مثل من، خسته از لحظه هایی مثل قبل، خسته از فردای شکل دیروز، خسته از آدم و زندگی خشک و بیروز. من از یه نسل دیگم، صدای گوله ها تو گوشم، واسم لالایی خوندم پیشی کم ننم، صدای جیغ و داد زیاد شنیدم با صدای بمب و موشک. تو 20 و چند سال عمرم آدم ها رو کنار هم ندیدم، یا جلوی هم بودن یا روی هم، اونا همش در حال جنگ بودن، حتی وقت خواب توی شب روی تن. تو 20 و چند سال عمرم 20 و چند بار مردم، 20 و چند سال حقم خوردم، زندگیمو برعکس کشیدم تا منم مثل اونا اونو برعکس ببینم. من وقتی مرد شدم که پر درد شدم، ظاهر آدم و خود و همه تو زرد شدم، تا اینکه خواستم که این اتفاق رو درک کنم، از توی آدمای اجتماع طرد شدم. این خیلی سخته، این خیلی تلخه که آدمای دور نمیفهمن چیه حرفه. این اتفاقا میشن نقطه توی قلبه، یه مشت اعتقاد شرط و پرت میره تو مغزه. همه رفتن تازه نشان شد. ای کافی میوزیک. خنده ها مردن گریه ازن شد. کوجوانی آرزوها کن رفته ایم از یاد. یادی از ما کو رسیدیم تو این جهان تنگ بنا شده، این ارواح مغروق مردگان رها شده، با گوشه چشم نگاهمون میکردن آجرا، تو استخون بیجون خونه های فقر. وقتی که باد جدایی آغاز شد، آخرین استکاک دست ما ساز شد، من از پشت کشیده شدم توی طوفان، من پنجه ها مشت تو پنجه هات باز شد. از اون روز که تو سایه ها جدا شدیم، مثل همه همسایه ها جدا شدیم، تو جوونه ی کوچیک خونه حال زندگی که تو روز تقسیم شاخه ها جدا شدیم. هوای شاخه من شک شد، دور از شاخه تو شاخه من تک شد، تا آخرین لحظه رسیدیم به بودن، تا فهمیدم درخت این غافل بیچک شد. دنبال تاریخ بگردی تو دست و پای زخمی آهنگای ما، دنبال تاریخ بگردی شعرهای واقعی باورای ما، دنبال تاریخ بگردی سایه های زیر و فونت ستم، دنبال رقصنده هایی که رقصشون گلوله است تو صورت ستم، دنبال تاریخ بگردی که قدرت نداره اعتنا به رقص ما، دنبال تاریخ بگردی صحنه های وهم خواب پا برهنه ها، و تو از هر شهر و هر صدا که میای به سمت زندگی واقعی، یعنی مبارزه میون خورشید و وهم سایه ها، دنبال تاریخ بگرد. بغض یعنی خنده های ساختگی، شکنجت بکنن و تو مبادا آخ بدی، همه منتظر اینم یه جایی گاز بدی، بکوبنت زمین که فردا نتونی راه بری. بغض یعنی یه برهان پنهان، برم کنسرت ولی به عنوان مهمان. بغض یعنی پا به سن بذارم، بازم نمیتونم تو ایران پا به سن بذارم. انگار واسه بالا رفتم وجود داره یه راه بمال، ولی خدا غرور داده به ما. چرا؟ بعد این همه بدو تو آخرشم رسیدی به فرودگاه امام. بغض یه زنگ مرد ساکته، یه دستت پاسته، یه دستت ساکته، کی تو اون لحظه قادر به درک حالته؟ هیچکی. بغض لحظه یه ترک خاکته. این روز آخرم باشد، آخرین غمم باشد، عاشقانه یاران بین درد و غم باشد. هر آشنایی غریب است، هر نگاهی فریب است، با صدای هر باران حال قلبم عجیب است. من خستم از تنهایی
چند نفرم از این که تو مشکلات نمونده جایی واسه رب، مثل نگاه شیر تو قفس باغ وحش، دلخوش به ماه بعد گرفتار بار سر. خسته از این که هیچ کدوم هوای همون نداریم، از این که خراب میکنه تلاش من و قوانین. خسته از تیکای عصبی پاییزی، خسته از آرامش علکی تاریکی، خسته از آدمای ساکت تو مترو، خسته از نگاه زن فاحش تو بنزو، خسته از ایمان پایین من و تو، خسته از زمان زود گذر شب و صبح، خسته از این که هرچی میخونم نمیشهمی، پدران ما جنگجو بودن و نمیجنگیم، اما وقتشه به نور بشیم نزدیک، میبینم که بازم نمیخندی. سر صبح نقص سیگار تا چشم باز شد، روی میز تیکت با پول نقد و پاسپورت، یه کبریت، یه بنزین، یه رویا، یه خونه، یه کوله خاطره که باید جا بمونه. این یعنی رفتن، پوشیدن امروز تا ساختن فردا، سوزوندن دیروز. تلف نشه پیکست، ببین طرف یه جا دیگه است، اینا دسیس بازی است بدون تلافی هاشی است. بر آیه اول از مفهوم آزادی، آزادی مبهوس تو واژه آزادی. تو دستم پوچن، گل تو مغزمه، تک دوست کشاورز جنس مزرعه. واسه مارزوی بومبست نکن که گنبد من ساخت گل دستتو. عزیزم من هسته شکافتم اما فیدم بومبم. همه تقدیرم قطاره درد ما شده، دریا شبیه بغض ما شده. از ما چه مانده غیر از آرزو، با قلب خسته ای خدا بگو دنیای ما کن، دل تنهای ما کن، رویای ما کن، دنیای ما کن، فردای ما کن. ای ساحل غم دریای ما کن، ای قاضی عشق دروازی عشق پس جای ما کن. من خیلی چیزا میکشیدم، انگاه به تنگ میخ گیر پیرنم، انگاه یه عمر دقیقام تو دیسی زدم. این وسط نمیدونم دارم جیب کی تلم، عشق تو در نیارم، عشق بچم میاد، عشق بچم بیا، عشق من در میاد. من زدم عجیبم چون 100 دفعه میشمارم، هر 100 دفعش کمیه میبرم نزیاد. حالا که خود خوابه، حالا که دنیا لامه، حالا که رو ایران زدن حالا که فوق‌العاده. آره بعد تو حال خوشی داره، بچه من شب جای بچه تو میخوابه. هیچ وقت نخواستم میشم شدم الان، چقدر من در آوردن این دور و برا.